دوستان عزیزم سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه و تا آخر این ویدیو زیبا با ما همراه باشید. شیراز هستیم، قرار خیابان بسیار زیبای عفیف‌آباد رو بهتون نشون بدم. خیابان عفیف‌آباد از قدیم در زمان صفویه به عنوان خیابان تجاری برای اهالی شیراز شناخته شده. محله عفیف‌آباد در شمال غربی شیراز و در منطقه 1 قرار داره. از جنوب به خیابان ستارخان و از شمال به خیابان آوینی دسترسی داره. نزدیکترین مترو به این محله در خیابان قصرالدشت قرار دارد. در این خیابان مراکز درمانی زیادی مثل بیمارستان دکتر میر، فرهمندفر و درمانگاه مروارید قرار دارد. در خیابان عفیف‌آباد مراکز تجاری زیادی مثل مجتمع تجاری سعدی، حافظ، سپهر و ستاره فارس وجود دارد و من لینک ویدیو مجتمع ستاره فارس رو در دیسکریپشن این ویدیو قرار دادم. حتما برید تماشا کنید و حسابی لذت ببرید. در خیابان عفیف‌آباد مهمترین آثاری که وجود داره باغ عفیف‌آباده که در دوران صفویه ساخته شده و باغ ناصری و باغ قصرالدشت هم جزء فضای سبز اطراف محله عفیف‌آباد هست.
ممنونم که با نگاه پرمهرتون ما رو همراهی میکنید و با لایک و کامنت های قشنگتون به ما انرژی میدید. اگه دوست دارین که ویدیوهای بیشتری از کانال ما رو ببینید حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله اون رو فعال کنید. اینجا هم ورودی باغ عفیف‌آباده که فعلا در حال بازسازی بودش. در آینده حتما میام و این باغ بسیار زیبا رو بهتون نشون میدم. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.